سلام محسنین نهایت عزیز قسم که براتان وعده داده بودم امروز انشالله اولین پروژه JDBC رو آغاز میکنیم کد میکنیم و همچنان تمام استپ بای استپ پیش میریم و تمام استپایش انشالله براتان تشریح میکنم و همین سورس کد شما میتونین دانلود بکنین در دیسکریپشن یک لینک هست شما میتونین اون لینک کلیک بکنین و سورس کد دانلود کنین. خب خاطر از اینکه ما و شما یک پروژکت بسازیم بالای فایل کلیک میکنیم بعدا میایم نیو پروژکت بعد از شما جاوا قسمت جاوا اپلیکیشن انتخاب میکنین بعد نام برش بدین مثلا من نوشته میکنم اپلیکیشن 1 بعدا کلیک کنین بالای فینیش. خب اول براتان امی پروژکت استراکچر را تشریح میکنم. این یک فولدر است به نام پروژکت ساخته شد و این پکیج است به نام شما نامش تغییر داده میتونید از اینجا هر نامی که شما میخواین و به این نام یک کلاس هم ساخته شده. درست است شما نمیتونید نامش تغییر بدیم و همچنان مین میتد ما شما در جاوا خوانده بودیم مین میتد و اینجا ما شما میتونیم لاجیک نوشته بکنیم. خب ما شما در JDBC چند استپ داریم میخوایم براتون تشریح کنم. استپ اولی است که ما و شما درایور را لود بکنیم و درایور را رجستر کنیم. این درایور را شناختیم درایور چی است. ما و شما باید درایور را لود بکنیم و بعد از اون درایور را شما رجستر میکنیم. خب من اینجا براتون کامنت نوشته میکنم تا شما بفهمین. load and register the driver. ببینید درایور چطور لود و رجستر میشه. از لود هدف می است که همون کلاس یا فایلی که بر درایور است لود شود در رم و همچنان رجستر هدف چی است که ما شما باید اینجا مشخص بسازیم کدام کلاس ما شما میخوایم بر رم لود بکنیم. به خاطر ازی ما شما از یک کلاس استفاده میکنیم. نام همون کلاس هم خود کلاس است و همچنان داخل از یک متد است به نام فارنیم و داخل از این متد ما و شما نام درایور مشخص میکنیم. نام درایور کلاس. خب داخل از این ما و شما نام درایور کلاس دات فارنیم وظیفه شی است که درایور رجستر بکنه. وقتی پروگرام لود شد جاوا میره همون کلاس پیدا میکنه و او رو لود میکنه برام. بعد از اون ما و شما میتونیم بر ما و شما من حیث میانجی یا من حیث ترجمان کار میکنه. چطور میتونیم امی کلاس نیم یا درایور فایل پیدا کنیم که برای JDBC مثلا mysql ما شما استفاده میکنیم. نام درایور کلاس چی است؟ شما میتونید ساده در اینترنت سرچ بکنید. صحیح است؟ در اینترنت میتونید سرچ کنید مثلا JDBC class name for mysql اینی است. درست؟ شما میتونید کپی پیست کنید بر اوراکل مثلا اینی است. هر کدامش شما میتونید نوشته بکنید. این تنها یک اینی نیست دیگه هم است. مثلا میشه در بعض جایا ای است مثلا ای است. صحیح است؟ شما فقط نیاز دارین این کپی پیست بکنین و در اونجا وقتی کپی پیست کردین دیگه فقط این نوشته بکنین. من این از اینجا کپی میکنم و در اینجا پیست میکنم. در این قسمت ما پیست میکنم. خب ببینین فعلا هم یک ارر داریم. این متد که از class.forName متد یک اکسپشن ترو میکنه. این اکسپشن به نام چی یاد میشه؟ class not found. اگر اینی کلاس پیدا نشد در این صورت به ما و شما این اکسپشن میاد. ما و شما اکسپشن ها را خواندیم در جاوا خدا کنه شما هم خوانده باشین. ما و شما به دو شکل میتونیم این اکسپشن ها هندل بکنیم. یکی که شما ترو کنین. ترو وقتی بکنین در اینجا اکسپشن ترو میشه. میبینین به نام class not found exception. یعنی اینی کلاس اگر پیدا نشد این اکسپشن ترو میشه. یا شما میتونین ترای کچ برش نوشته کنین. ترای کچ هم امرای نیربین امرایتان کمک میکنه. میبینین اینجا نوشته surround statement with try catch. وقتی بالا ازی کلیک کنین به شکل اتومات اینی کد در داخل ترای کچ بلاک اضافه شد. خب یعنی از این بلاک ها یکی اکزیکیوت میشه یا ترای اکزیکیوت میشه یا کچ اکزیکیوت میشه. یکیش اگر کدام مشکل رخ نداد خود ترای اکزیکیوت میشه. اگر مشکل یا ارر به وجود آمد کلاس وجود نداشت یا غلط بود اشتباه بود بعد از او کچ اکزیکیوت میشه. ما همچنان یک بلاک دیگه هم داریم به او به نام چی یاد میشه؟ فاینلی. این فاینلی بلاک هم انشالله ما شما میخوانیم. ترای گفتیم قبلا که یا ترای اکزیکیوت میشه یا کچ. اگر ترای اکزیکیوت شد کچ اکزیکیوت نمیشه. اگر کچ اکزیکیوت شد ترای اکزیکیوت نمیشه. اما فاینلی بلاک به این شکل نیست. اگر ترای اکزیکیوت شد
فاینالی بلاک هم اکزیکیوت میشه. اگر کچ اکزیکیوت شد فاینالی بلاک هم اکزیکیوت میشه. یعنی در هر صورت فاینالی بلاک همراهش چی میشه؟ اکزیکیوت میشه. خب ما و شما درایور رو رجستر کردیم. اولین استپی که ما و شما میخواستیم او کار کردیم، درایور رو رجستر کردیم. حالا باید درایور رو لود بکنیم. شما اگر اینجا ببینین ما داریم لایبرریز. داخل از این لایبرری شما ببینین تمام جی دی کی یا جاوا که ما شما داریم کلش دیجاست. ما میخوایم که یک فایل اضافی دیگه هم اضافه کنیم. رایت کلیک کنین بالا ازی add a jar or folder. وقتی بالا ازی کلیک کنین بر mysql اینی جار از mysql کانکتور. شما اگر این نوشته کنین برتانی فایل میاد اینترنت نوشته کنین دانلود بکنین و این فایل اینجا اضافه کنین. ببینین اینجا mysql کانکتور جاوا این فایل است، جار است. ما شما در پروژکت اضافه کردیم و درایور فایل است. درست؟ خب در اینی درایور فایل شما همو فایل شما میتونین پیدا بکنین یا همو پکیج میتونین پیدا بکنین. ما شما تمام ایره اگر شما ببینین اینجا نوشته است com.mysql.cg. شما اینجا میتونین com.mysql.cg ایره پیدا بکنید. بعد داخل ازی اگر شما برین یک به نام JDBC شما میتونین کلاس را پیدا بکنین و ما میخوایم که همون کلاس چی شوه؟ لود شوه. همون کلاس میخوایم که چی شوه؟ لود شوه. خب ما و شما اینجاست، اینی پکیج است. ما میخوایم که اینی فولدر مکمل لود شوه. زیاد کلاس ها در اینجاست، خیلی کلاس ها. میخوایم که این فولدر چی شوه؟ مکمل لود شوه. خب بعد از این ما و شما میریم به استپ دوم. استپ دوم ما و شما چی است؟ استپ دومی ما و شما است که ما و شما کانکشن ایجاد بکنیم. استپ دومی است که establish the connection. قبلا گپ زدیم که کانکشن را توسط چی ایجاد میکنیم؟ توسط یک کلاس است به نام درایور منیجر. ما میخوایم اینجا کانکشن را دکلیر بکنیم. ببینین کانکشن کان یا میتونن کانکشن نوشته کنین equals to null. ما میخوایم دکلیر بکنیم اینجا initialize هم کنم به null. و بعدا شما باید این کلاس را امپورت کنین. یعنی ما و شما وقتی که JDBC رو نوشته میکنیم تمام کلاس های ما و شما از java.sql پکیج میاد. شما میتونین به این شکل هم امپورت کنین. ببینین یک کلاس امپورت شد، import java.sql says. یا اگر این کانکشن رو نمیخواستین مکمل پکیج رو میخواستین اینجا نوشته کنین star. حالا هر قدر چیزا رو که شما نوشته میکنین، مثلا ما اگر اینجا از امی استیتمنت هم بخوایم استی از ما بار دوم چی نمیخواه؟ امپورت شدن نمیخواه. درست؟ امپورت بخوام بخاطر که مکمل پکیج دی پکیج هر قدر کلاس هایی که از پیش 100 کلاس باشه و کلش در پروژکت ما امپورت شد. اما این پرکتیس خوب نیست. درست؟ شما میتونین یک کلاس چی بکنین؟ امپورت کنین. ببینین کانکشن شاید یا استیتمنت شاید در چندین پکیج باشه، در چندین فولدر باشه، اما شما باید پکیج درست یاد داشته باشین. اینجا کلیک کنین امرایتان کمک میکنه. ببینین کانکشن در اینجا هم هست. یک پکیج از java.sql.connection، پکیج دیگه com.sun. این هم یک پکیج است، این هم یک پکیج است. ببینین در چندین پکیج است. شما باید پکیج درست مشخص بکنین بعداً بالاش کلیک کنین. پکیجی که ما و شما کار داریم java.sql.connection است. امپورت میکنیم. ببینید اینجا امپورت میشه، اینجا نوشته شد. شما نیاز نیست نوشته کنید. اما قسم بر استیتمنت شما اینجا کلیک میکنین. استیتمنت ببینید چند تا استیتمنت داریم. اولیش صحیح نیست com. ما و شما کدام استیتمنت ها میخوایم؟ java.beans.statement ها نمیخوایم، java.sql.statement ها میخوایم. صحیح؟ یعنی تمام کلاس هایی که ما و شما استفاده میکنیم در java.sql در اینی پکیج است، داخل این پکیج است. باید پکیج اشتباه رو چی نکنیم؟ امپورت نکنیم. خوبی ازی چی است؟ یعنی یک کلاس امپورت کردیم، اینجا هم یک کلاس امپورت کردیم. درست؟ کل پکیج امپورت نکردیم. صحیح؟ خب کانکشن چطور ایجاد میشه؟ ما شما میتونیم اینجا نوشته کنیم connection equals to با کمک یک درایور منیجر. داخل درایور منیجر یک متد از به نام get connection سه پارامتر میخواد. ببینید پارامتر اولی URL است، یوزرنیم و پسورد. URL دیتابیس، یوزرنیم دیتابیس و پسورد دیتابیس. از این متد ما شما استفاده میکنیم. URL داریم؟ نه خیر. چطور میتونیم URL برای mysql ما شما پیدا بکنیم؟ باز هم قسم در اینترنت سرچ میکنیم. ببینید شما میتونید اینجا URL پیدا کنید. این برای اوراکل است. یک شما چطور URL خب نه کلاس نیم است اینجا.
برای MySQL شما چطور میتونین JDBC یارلش پیدا کنین؟ JDBC کالن MySQL local host، بعدا پورت نمبر، بعدا نام دیتابیس. مثلا من اینو کپی میکنم و در پروژکت ما شما چی میکنم؟ در نیتبین در این پروژکت ما شما اینجا پیستش میکنیم. به جای MyDB نام دیتابیس نوشته کنید که شما کدام دیتابیس ساختین. خب اگر شما این دیتابیس تان در یک سرور بود، به جای لوکال هاست آی پی از اون سرور نوشته کنین، یا مثلا در آمازون بود یا مثلا کدام لوکال سرور دیگه داشتین، در اونجا آی پی ش نوشته بکنین. سیس ایران براتون تشریح میکنم. JDBC MySQL یکی از پروتکل است، بعد از ای آی پی است یا لوکال هاست، چون در امی کامپیوتر ما دیتابیس هم دارم، از امی خاطر نوشته کردیم لوکال هاست. اگر شما در یک سرور دیگه باشه باید آی پی از اون نوشته کنین. پورت نمبر فعلا MySQL که از دینی پورت نمبر در حال اجرا است، کار میکنه و داخل MySQL ما یک دیتابیس ساختیم به نام دیمو و همچنان ما در دیتابیس یوزر دارم به نام روت. شما میشه یک یوزر جداگانه بسازین، از روت هیچ وقت استفاده نکنین، چون روت که است سوپر یوزر است، کسی میتونه از او سو استفاده کنه. و همچنان پسوردش انوری است، من انوری گذاشتم، فکر کنم ایش بزرگ است، بازم میبینم من کدام اشتباه بود پس ایش کوچک میکنم، من کدام اکسپشن نگرفتم. خب ما شما این مشخص ساختیم، اما با وجود اینکه مشخص ساختیم کل چیزا درست است، بازم یک ایرر داره. ایرری است که کانکشن آبجکت با ما و شما یک اکسپشن ترو میکنه. اکسپشن هدفش است که ران تایم ایرر است، درست؟ در حال اجرا اگر کدام ایرر رخ میده، هدفش است اگر اینی یو آر ال اشتباه بوده باشه، یوزر نیم اشتباه باشه، پسورد اشتباه باشه، در اون صورت بر ما و شما ببخشید با ما و شما این ایرر میآید. شما میتونید اینجا کلیک بکنین، ایره هم بگوین که surround with try catch اینی اکسپشن است. شما میتونید یک catch clause دیگه هم اضافه بکنید. ببینید فعلا ما و شما دو catch clause داریم، یکی برای class not found که توسط اینی متد ترو میشد، یکی هم به خاطر ازی که ما و شما اینجا داریم، درست است؟ شما میتونید امی هر دو را در یک catch clause هم داشته باشین. اگه اینجا کلیک کنین، اینجا نوشته است replace with multi cache. ببینید شما همزمان دو تا را در یک catch clause هم میتونید چی بکنید؟ کچ بکنین. دو اکسپشن هم میتونین همزمان کچ بکنین. خب ما و شما دو استپ یاد گرفتیم. انشالله استپ های بعدی را در ویدیوی بعدی انشالله ادامه میتونم تا ویدیو زیاد بزرگ نشه. تشکر.